سلام دوستان عزیز، امیدوارم پر انرژی و شاد باشید و حالتون عالی باشه. تو این ویدیو به جنوب تهران و محله نازی‌آباد اومدیم و قصد داریم مرکز خرید لوتوس مال رو با هم ببینیم. لوتوس مال یکی از مرکز خریدهای بسیار معروف محله نازی‌آباده که به تازگی تأسیس شده. تا آخر ویدیو همراه من باشید تا طبقات مختلف این مجتمع رو با هم بررسی کنیم. مرکز خرید لوتوس مال تو خیابون اکبر مشهدی قرار داره. اگه یادتون باشه روزای گذشته ما این خیابون رو قدم زدیم و بررسی کردیم و جز یکی از شلوغ‌ترین خیابون‌های نازی‌آباد میشه. این مرکز خرید امکانات خیلی خوبی رو هم داره، مثل سالن‌های ورزشی، فودکورت، سالن سینما، شهربازی، حمام ترکی، سالن‌های ماساژ، شهر کتاب و هایپرمارکت. تو این ویدیو چند تا از اونها رو بهتون نشون میدم. مرکز خرید لوتوس مال 400 واحد تجاری داره که اکثر اونها افتتاح شدن و فعالیت میکنن. شما میتونید تو این پاساژ انواع لباسهای زنونه و مردونه، انواع کیف و کفش، موبایل و لوازم جانبی، طلا و جواهرات و لوازم دکوری خونه رو خریداری کنید. دوستان، ساعت کاری لوتوس مال همه روزه از ساعت 10 صبح تا 10 شبه. لینک آدرس دقیق این مرکز خرید رو توی قسمت توضیحات براتون قرار دادم که از طریق گوگل مپ به راحتی میتونید مسیریابی کنید. نزدیکترین ایستگاه مترو ایستگاه مترو عبدالآباد در خط 1 مترو تهران که از اونجا میتونید با تاکسی و یا اتوبوس به خیابون اکبر مشهدی برسید. ایستگاه مترو شهید بخارایی هم به اینجا خیلی نزدیکه که با حدود 10 دقیقه پیاده روی میتونید به لوتوس مال برسید. پارکینگ لوتوس مال هم حدود 1700 خودرو ظرفیت داره که با توجه به شلوغی خیابون‌های اطراف واقعاً گزینه خوبی توی این منطقه است.
همونطور که اول ویدیو هم گفتم این مرکز خرید مدت کوتاهیه که افتتاح شده، به همین خاطر فودکورت و روف گاردن اون هنوز افتتاح نشدن. ماهای آینده دوباره به اینجا میام و اون بخش ها رو هم بهتون نشون میدم. کافی شاپ معروف لوتوس مال کافه روسو هستش که این کافی شاپ تو خیلی از مرکز خریدهای تهران شعبه داره و فعالیت میکنه. اینجا هم شهر کتاب لوتوس ماله که 2 طبقه داره و انواع کتاب و لوازم تحریر رو میتونید از اینجا خریداری کنید.
هایپرمارکت رفاه هم در طبقه -2 لوتوس مال قرار داره و جز فروشگاه‌های زنجیره‌ای بزرگ ایران محسوب میشه. تنوع کالا تو این هایپرمارکت واقعا زیاده و قیمت‌های خیلی خوبی رو روی اجناس میذاره. دوستای عزیزم، خیلی خوشحالم که همراه من هستید. ممنون که تا اینجا این ویدیو رو تماشا کردید. لطفاً نظرتون رو تو قسمت کامنت ها برام بنویسید و اگه از این سبک ویدیوها خوشتون میاد لطفاً چنل رو سابسکرایب کنید و منتظر ویدیوی جذاب بعدی باشید.